میخوام مهاجرت کنم ولی نمیدونم به کدوم کشور دنیا برم. هر کدوم ما در طول زندگیمون ممکنه به نوعی از مهاجرت فکر کرده باشیم. به مهاجرت از یه محله به محله دیگه، از یه شهر به شهر دیگه یا حتی از یه کشوری به کشور دیگه. پیرو تمام ویدیوهای قبلی که براتون در مورد مهاجرت ساختم، امروز میخوام به چند مورد اشاره بکنم که حتما قبل از انجام مهاجرت باید مد نظر خودتون قرار بدین. شماره یک، زبانه. دوست من، باید بدونی که دونستن زبان کشوری که میخوای بهش مهاجرت بکنی چقدر در جا افتادن تو اون کشور اهمیت داره. اگر زبان سختی باشه، اگر جایی باشه که طول بکشه تا تو بهش آشنا بشی و با زبانهای متداول دنیا فاصله داشته باشه، شاید ملاک خوبی برای انتخاب اون کشور نباشه. دومی مورد، فرهنگ کشوریه که میخواید بهش مهاجرت بکنی. با توجه به شخصیت خودتون، باورهاتون، اعتقاداتتون فکر کنید که کدوم کشور میتونه برای شما زندگی آرومتری ایجاد بکنه. یک چیزی رو خیلی خوب دقت بکنید، قرار نیست شما فرهنگتون رو ببرید توی کشور دیگه و اون کشور رو مطابق فرهنگ خودتون بسازید. یادتون باشه، شما باید خودتون رو با فرهنگ کشوری که بهش مهاجرت میکنید منطبق کنید. شماره 3 این هستش که تو اون کشوری که بخواید بهش مهاجرت کنین، قرار از نظر کاری، شغلی و یا کسب و کار خودتون، فرقی نمیکنه، اگه برای کسی کار بکنید یا بیزنس خودتون رو داشته باشین، قراره تو چه موقعیتی قرار بگین. آیا اون کشور شما رو به عنوان یک مهاجر در موقعیت پیشرفت و رشد قرار میده یا خیر؟ شماره 4، آب و هواست. دوست من، اگر که شما نسبت به یک آب و هوای خاصی حساسیت خیلی زیادی داری، گرما اذیتت میکنه، سرما اذیتت میکنه، رطوبت زیادی اذیتت میکنه، خوش بودن هوا، پس اگر این مسائل تو زندگی تو مهمه، به آب و هوا و اقلیم کشوری که میخوای بهش مهاجرت بکنی توجه جدی داشته. شماره 5، امنیت کشوریه که میخوای بری. شما اگه قراره چه خودتون تنها باشید، چه خانوادتون رو همراه خودتون داشته باشید، کشورهایی رو باید انتخاب بکنید که زندگی آروم و با کیفیتی رو برای شما به ارمغان بیاره. اگه قرار باشه از کشور خودمون مهاجرت کنیم، بریم به یک کشور ناامن، سخت، پر از دزد و نمیدونم اینها، بهتره که این کار رو ازش صرف نظر بکنیم. شماره 6 اینه که بدونید قرار ترک وطن بکنید، ترک دوستاتون رو بکنید، ترک خانوادتون رو بکنید. به شخصیت خودتون و تیپ شخصیتی خودتون دقت کنید، ببینید آیا سری میتونید ارتباط برقرار بکنید، جامعه اطراف خودتون رو بسازید، شبکه اطراف خودتون رو بسازید یا خیر. اگر فکر میکنید که دوری شما از وطن و دوستا و خانوادتون فشار روحی و روانی زیادی به شما میاره و زندگی شما رو خراب میکنه، این کار رو ازش صرف نظر کنید. شماره 7 اینه که شرایط مالی کشوری رو که میخواین بهش مهاجرت بکنید و مد نظر داشته باشید. هزینه های زندگی توی کشوری که میخواین بهش مهاجرت بکنید، کیفیتی که میتونید با اون کیفیت و هزینه به اون کیفیت مد نظرتون برسید، سطح درآمد، مشاغل مختلف، آیا اینکه شغل شما، تخصص شما، مهارت شما خوب اونجا بهش بها داده میشه و خوب بهش پول داده میشه، به اینها توجه بکنید. اگر دنبال زندگی بی‌نظیر و پر از ثروت هستید، حتما یادتون باشه قبل از مهاجرت به کشور مقصدتون و شرایط زندگی اون کشور توجه بکنید. شماره 8 اینه که به سطح خدمات اجتماعی و درمانی توی کشور مقصدتون حتما فکر بکنید، چون یکی از معیارهای کیفیت در کشورهای دیگه اینه که اون کشور چه اندازه خدمات درمانی در موقع بیماری‌ها، مسائلی که براتون پیش میاد، به شما ارائه میکنه و از نظر اجتماعی چه خدماتی رو به شما میده، چه آموزش‌هایی رو میتونید به صورت رایگان یا با هزینه کم اونجا تو اون کشور به دست بیارید. و اما آخرین موردی که میخوام به عنوان یک مهاجر به شما بگم، به عنوان یک توصیه، به عنوان یک پیشنهاد، اینه که دوست من، به هر کشوری توی دنیا میخوای مهاجرت کنی، راه قانونیش رو انتخاب بکن.
من شخصا بسیار بسیار مخالفم از اینکه ما به عنوان یک مهاجر غیرقانونی به هر کشوری از دنیا مهاجرت کنیم. کسایی که به صورت غیرقانونی به کشورهای دیگه، چه از نظر کاری غیرقانونی، چه از نظر تحصیلی غیرقانونی، چه از نظر اقامتی غیرقانونی مهاجرت میکنن، زندگی بسیار سختی رو پیش روشون خواهند داشت. اما اگه شما به مهاجرت فکر میکنید، لطفاً معیارهای خودتون و اون چیزهایی رو که بررسی کردید، مطالعه کردید و مد نظر دارید برای مهاجرت رو زیر این پست برامون کامنت بگذارید. خیلی ممنونم که همراه من هستید.